دیگه نمیاد که برگرده. اون اینه که زندگی تو رو بد کرده. وقتی حال خراب و سر رفته اون چرا نگاه اخ کرده. وقتی زندگی بهت بد کرده باید سرنوشت شد تغییر دونست. چرا باید مردم متهم دونست وقتی خودشون شد پرشم پونست. چرا باید تمزل مغز خالی کنه فقط برگار میرزه که پاییز کنه. چرا آسمون آبی میبینی وقتی چشامون از قرمز پره. چرا این خود حقیقی نشون نمیده فقط یه جلد صد کتابی رو نشون میده. چرا فضای مجازی شادمون نمیکنی فقط عشق میریزه و قلب بیشونه. کجا رفتیم که رسیدیم به چرا هر بیتم داره مینیستم. چرا برفامون تیره نیستن سوز داره ولی توش غم نداره. چرا گرما هم سوزش میکنه ولی ما رو بخور نمیکنه آب میکنه. چرا شیشه دودی تیر و تار نمیکنه فقط خودت خوش رو خونسا میکنه. چرا زمین مثل نونش گرده ولی به ما میرسه نونش سفته. چرا صندلی تحملش بیشتره همه روش میشینن ولی نمیشکنه. چرا برگام سرشون پایینه اونا هم خسته شدن از خدایی که اینه. چرا زندگیمون ساده نیست تشکیل از راه پرحادثه پر ریسک. آدمش کردی. چرا باید از درد هم نام بخونم درکی خودم استشو میکنم. دردی که تا مغز خون میچکونم ولی به جاش قلبمو میشونم. حتی گلو هم صدامو میشنون قنچه ها پر میکنن و لالا پرواز میکنن. دردو از بالا هم حس میکنم بود میشن تا روزمی فرود بشه. با صدقا دیگه تا اون بالاها نمیرن. آرزوها به ته قصه‌مون رسیدن. مادر بزرگا دیگه تو باز نمیکنه دیگه. از فردوسیام رستم رفت سراغ دیو و کشتش. آرش دیرو پرت کرد و مردش. دیگه این حقیقتا واسمون قدیمیه حالا ایرانمون که قصه